بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. 27مین درس از سلسله دروس آنلاین اولتراساوند و سومین درس از بخش کبد. در این مورد ما در بخش دوم پانکریاتیک نیوپلازم ها صحبت خواهیم کرد. خب شروع میکنیم با نیورو اندوکراین تومورز. اینا 1 تا 5% پانکریاتیک تومورها را تشکیل میدن، یعنی نسبت به ادینوکارسینوما خیلی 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 پایین تر هستند. میتونن چندین تومور پیش عین مریض وجود داشته باشه که اینا در مالتیپل اندوکراین نیوپلازم سیندروم تایپ 1 ممکن واقع شوند. به همین شکل در نیوروفایبروماتوز تایپ 1، وان هیپل لندوا دیزیز یا توبروسکلروزیس میتونن تومورهای نت پیش مریضا وجود داشته باشند. تومورهای نت معمولا از دو لحاظ مهم هستند، یا ای که میتونن مالگنانت باشند و میتاستاز بتن و گپهای یک مالگنانت تومور داشته باشند، یا همی که از لحاظ ازی که اینا نیورو اندوکراین تومور هستند میتونن هورمون های مشخص را ایجاد کنن و کلینیکلی پرزنت کنن من حیث اختلالاتی که از باعث این هورمون ها به وجود میاد، مثلا انسولین، گاسترین، گلوکاگون یا هورمون های دیگه. معمولا اینا تومورهای خرده هستند که با اولتراساوند ممکن به راحتی ما نتونیم اینا را دیتکت کنیم. از اون لحاظ در حالتهای مشخص میتونن که یک کمباینیشن های سی تی اسکن و ام آر آی و اندوسکوپیک اولتراساوند و حتی مدلت های دیگه نیاز باشه. اما آنچه مهم است که پیش مریضای که کلینیکلی با فرط افراز هورمون های مشخص مراجعه میکنن و ما کلینیکلی سسپیشس بالا را داشته باشیم، میتونن کلینیشن ها انترا اوپراتیولی از اولتراساوند به راحتی استفاده کنن و زیاد کمک بگیرن. به این مفهوم که ممکن یک تومور چنان خرد باشه که در پری اوپراتیو ایمیجینگ دیتکت نشه. در جریان عملیات ممکن چنان کلان نباشه که اینا پالپیبل باشن، پس دیورینگ سرجری اولتراساوند میتونه به راحتی در دیتکشن از اینا کمک کنه با جراح. معمولا گفتیم سمال تومور هستند که اولتراساوند در پری سرجیکال دیتکشنش زیاد حساس نیست، دلیل‌های مشخص برای خود داره. یک، میتونه در قسمت‌های از پانکریاس باشه که او به اولتراساوند به راحتی دیتکت نمیشه. دو، معمولا از لحاظ سایز اینا سمال هستند و چنان که ما ادینوکارسینوما را گفتیم به اون شکل سیگنیفیکانت کلینیکال فیچر را نخواد داشته باشند که یک ابستراکتیو جایندس را ایجاد کنند. معمولا ادینوکارسینوما را گفتیم لارج هستند و در هید پانکریاس هستند، بایلری تری را ابستراکت میکنند. اما اینا سمال هستند، ممکن در قسمت‌های باشند که مثل از تومور که در بادی هست نهایتش یک ابستراکشن ایجاد کنه که فعلا ایجاد هم نکرده، میتونه پانکریاتیک داکت دایلیت کنه اما ممکنه هیچ ابستراکشن را ایجاد نکنه. یک تومور زیبایی را ما میبینیم که در بادی پانکریاس هست. لندمارک مشخصه که سپلینیک وین بود، قبلا گفتیم این سوپریور میزنتریک آرتری هست و هید پانکریاس که دیگه قسمت‌های پانکریاس نورمال هستند. معمول ترین از اینا انسولینوماست که کمتر از 2 سانتی متر سایز دارن و معمولا واحد می باشن. 70 تا 75% نت تومورا را اینا تشکیل میتن و 90 تا 95% واقعات اینا بیناین هستند. پس کلینیکال پریزنتیشن مریضا از باعث فرط افراز انسولین است که مریضا با هایپوگلایسیمیا ببخشین و سایر پاتوفیزیولوژی شما بلد هستین که به وجود میایه و به او پریزنتیشن میایه. از لحاظ اولتراساوند هایپوایکویک سولید مس ها هستند. گاسترینوما دومین نوش است که اینا 20% واقعات تشکیل میتن اما ماجوریتی از اینا متاسفانه مالگنانت هستند. با پپتیک آلسر دیزیز یا سکرتری دیاریا ها میتون مریضا مراجعه کنند. سومین نوع عبارت از گلوکاگونوما است که اینا 5% تومورها را تشکیل میتن و متاسفانه اینا هم واقعات زیادشان مالگنانت هستند. ما از لحاظ اولتراساوند نمیتونیم اینا را بین هم دیفرنشییت کنیم یا حتی با انواع دیگه تومورها از جمله ادینوکارسینوما وقتی که چنان خرد باشه دیفرنشییتش کنیم. پس چه کار میکنیم؟ ما پیش از این مریضا معمولا میگیم که اگر نهایتش دانستیم میگیم که انت یک سولید هایپوایکویک لژن که سسپیشس نیوپلازم است پیش مریض وجود داره. کار دیگه که میکنیم ما ورکاپ برای مالگنانسی میکنیم، آیا پیری پانکریاتیک لیمف نود را داریم، آیا میتاستاز در اعضای مجاور داریم، اینا را ورکاپ میکنیم. بعد از او در نهایت ما میگیم که از سولید هایپوایکویک لژن در این قسمت پانکریاس وجود داره. اگر کدام
ماس افکت داشت، پانکراتیک داکت دایلیت کرده بود یا دایلیتیشن های دیگه قسمت ها رو، اینا رو میگیم. اگه انویژن داشت خوب. در غیر از اون ما نهایتش فقط امیر میگیم. یعنی ما از این طرف وقت که مریض اسکن میکنیم با اساس اولتراساوند ما نمیگیم که یک انسولینوما را دیتکت کردیم و در راپور خود ذکرش کنیم، بلکه این باید کلینیشن از بالا بر ما ذکر کنه. کلینیشن خوب مریض که معاینه میکنه از لحاظ کلینیک، لب اگزم ها، هورمون استادی، میبینه که مثلا یک چیز بد وجود داره. یک مریض من 2 سال قبل داشتم، دکترش بسیار کلیر دیده، یک پارچه زیبای خرد نوشته بود که suspicious of insulinoma و با سی تی اسکن روان کرده بود و با یک پانکراتیک پروتکل انسولین سی تی اسکن یک لیژن بسیار خرد 1.5 سانتی در پانکراتیک هید دیتکت شد. این به مفهوم است که او کلینیشن میفهمید که وقتی که چنان پاتولوژی از لحاظ کلینیکی پیش مریض وجود داشته باشه، یگانه ریسپانسیبلش میتونه یک انسولینوما باشه یا به همین شکل یک گاسترینوما باشه یا هم گلوکوگونوما باشه. گپی است که ما وقتی که کتاب میخوانیم، کتاب از بالا میآید، چپتر نامش میمونه، باز بعد از پاتولوژی ها را، مثلا تومورها را، باز بعد از یو اس جی فیچر را، بعد از یک عکس نو میگیره. اما ما کاری که میکنیم ما معمولا از پایین شروع میکنیم. یک مریض میاد کلینیکش معلوم نیست و نهایت اگر معلوم باشه و هیچ چیز دیگه کلیر ما بالاتر از اون نداریم، ما با اولتراساوند با یک فیچر روبرو میشیم. حالا این فیچر را باید با گپای زیاد دیگه یک جای کنیم تا نهایتش ما برسیم به اون تایتل که گفته بود که نت و انسولینوما. پس به این لحاظ ما متوجه باشیم که مسئولیت ما در اولتراساوند نیست که پیش یک مریض اسیمپتوماتیک انسولینوما را راپور بدیم، بلکه مسئولیت ما پیش یک مریضی هست که ما کل قسمت های پانکریاس اسکن کنیم که انی فوکال ابنورمالیتی را نداشته باشیم و اگر داشته باشیم او را من حیث یک فوکال لیژن، فوکال ماس لیژن یا سسپیشیس نیوپلازم ریپورت بدیم و بعد از او کلینیکال ورکاپ پیش از اینا صورت بگیره. کلینیکال پاتولوژیک ورکاپ. خب پاتولوژی دوم عبارت از متاستاتیک دیزیز های پانکریاس هست که معمولا در پیش مریضای که یک نون مالگنانسی دارن میتونه ما در قسمت های مختلف بدن که میتاستاز میبینیم گفتیم که ارگان معمولی که میتاستاز برای از میره لیور هست در ابدومینال کاویتی. بالاتر از دیافراگم ما هر دو تا لنگ داریم، میتونه در قسمت های بون در قسمت دیگه ما میتاستاز داشته باشیم. اما وقتی که مریض میتاستاتیک باشه ما باید سایر ارگان ها را کلش به درستی و سرچ کنیم ببینیم که آیا اینا هم میتاستازی وجود داره یا نداره. RCC رینال سیل کارسینوما معمول ترین نوع تومورهایی هستند که در کدنی رشد میکنن و مالگنانت هستند و در وقتش خواندیم اینا معمول ترین تومورهایی هستند که میتاستاز به پانکریاس میتونه داشته باشن. وقتی که ما یک نون کیس RCC داریم، میتاستاز کدام ارگان دیگه داریم، اگر در داخل پانکریاس کدام لیژن دیدیم، ما حال نسبت به اینکه به پرایمری تومور فکر کنیم ایره میتاستاز RCC میتونیم که بیشتر ازیوم کنیم. ببینیم یک کیس نون هست، این کیس شناخته شده هست، یعنی به اساس سونوگرافیک فیچر قضاوت نشده. یک تومور که با کیس قبلی اصلا زیاد تفاوت نداره، یک هایپویکویک راوند لیژن ما تقریبا در پانکریاتیک تیل داریم. اما چون مریض RCC داشته بعد از او ایره ازیوم کرده یا شاید ممکن بایپسی پروون باشه که یک نیورو اندوکراین تومور یا نوع دیگه تومور پرایمری پانکریاس نیست بلکه سکندری از RCC بوده یا از هر تومور دیگه که بوده میتونه باشه. پس ما چی کار میکنیم از لحاظ ایمیجینگ؟ وقتی که ما یک جای نون مالگنانسی را یافتیم، وقتی که در ارگان‌های متعدد معمول که مثل که گفتیم بون و لنگ و لیور میتاستاز دیدیم، در ارگان های غیر معمول هم اگر یک لیژن میبینیم، مثلا در گال بلیدر وال، حتی در پانکریاس، در سپلین یا در ارگان های دیگه، اگر یک لیژن یا دو لیژن یا بیشتر لیژن ها رو میبینیم ما میتونیم سسپیشیس اینا رو هم ببریم که اینا میتونه میتاستاز باشن. بعد از او لنگ سی هم میتونه به پانکریاس بعد از RCC کدنی تومورها میتاستاز بده و معمولا اینها سولید هایپویکویک لیژن ها هستند. کانتکست نیوپلاستیک و مالگنانت نیوپلاستیک برای از اینا مهم است.
لمفوما معمولا در سکندری ستینگ واید سپرید دیزیز لمفوما به وجود میاد، یعنی یک لمفومایی که ملتی ارگان انوالومنت داره، میتونه در داخل بطن سپلین گرفته باشه، میتونه باولوپا را گرفته باشه، میزنتریک لمف نودا و ریتروپریتونیال لمف نودا را گرفته باشه، لیور را گرفته باشه، کدنیز را گرفته باشه. در این صورت میتونه پیش از این مریضا پانکریاس هم گرفته باشه. ما فوکال یا مالتی فوکال سولید هایپوایکویک لیژن ها را میتونیم ببینیم. پیش از این مریضا وقتی که ما مالتیپل لیژن های زیاد در داخل بطن میبینیم، در داخل ارگان های مختلف، یا ای که مالتیپل لمف نودای بسیار کلان را میبینیم که نکروتیک نیستند و کلسیفیکیشن ندارند، و در پولیازوم و در پانکریاس هم مالتیپل لیژن ها را میبینیم. این میداریم به طرف سسپیشیس لمفوما. انشالله در کیس های بعدی، در سیشن های بعدی که ما مالتی ارگان لمفوما را داریم، ممکن کسی از هم داشته باشیم که پانکریاس هم انوالو شده باشه. خب اگر خلاصه کنیم، فوکال سالید پانکریاتیک هیپاتیک ماسز میتونن کارسینوما باشه. گفتیم که 95% تومورا ادینوکارسینوما هست و با کل جزئیاتش که قبلا صحبت کردیم. میتونه فوکال پانکریاتایتس باشه که میتونه من حیث یک کتله رزمبل کنه. چی چیزی با ما کمک میکنه؟ کلینیکال کانتکست مریض، اکیوت نیچر پاتولوژی و بالا رفتن امایلیز و لایپیز و تداوی، جواب با تداوی. این کل فیچرهای کلینیک و پاتولوژی میتونه با ما کمک کنه. لمفوما گفتیم در بک‌گراند یک مالتی ارگان لمفوما به وجود میایه که ما لمفوما رو در ارگان های متعدد دیگه هم میبینیم. میتاستازیس وقتی که جای یک نون پرایمری یا یک واید سپرید میتاستاتیک دیزیز ببینیم. و نیورو اندوکراین سیل تومورا هستند. به همین شکل ترومبوز در نیوریزم میتونه یکی از فیچرهای باشه که وقتی که سپلینیکوین از این قسمت پانکریاس عبور میکنه، میتونه در بیس کدام پاتولوژی کرونیک ترومبوز شوه و انیوریزم ایجاد شوه و ترومبوز شوه. این هم میتونه من حیث یک سولید هایپوایکویک پانکریاتیک یا پری پانکریاتیک ماس دیده شوه. بخش دیگه عبارت از سیستیک پانکریاتیک نیوپلازم یا تومورهای سیستیک پانکریاس است. اینا کمتر از 5% تومورهای پانکریاس تشکیل میتن و معمولا به دو خاندان بزرگ تقسیم میشن که سیروسیستادینوماس و میوسینس سیستیک نیوپلازما هستند. سیروسیستادینوما ها معمولا بیناین تومورها هستند و در میدل ایج یا ایلدرلی وومن پیدا میشه. از لحاظ فیچر رادیولوژیک ول سرکمسکرایبد هستند. ملتی سیستیک یعنی سیست داخل خود لوکولای مختلف و متعدد سیست های دیگر داره. معمولا کلان هستند و تا به 10 سانتی متر میتونن کلان شوند و یک سکار ساتلایت در وسط خود می داشته باشند که اینا میتونن کلسیفای شوند و اگه فیچر باشه یک فیچر زیباست که زیاد به طرف یک سیروس سیست ادینوما آدم فکر کرده میتونه. برعکس میوسینوس سیستادینوما ها اینا به نام های میوسینوس سیستادینوما و میوسینوس سیستادینوکارسینوما هم انواع از اینا هستن. اینا بیشتر مالگنانت هستن یا یکی اگر هم بیناین باشن پوتنشیل مالگنانس دارن. باز هم در میدل ایج دومین دیده میشن و 95% در بادی و تیل پانکریاس واقع میشن. از لحاظ فیچر اینا هم ویل دیفایند سیست ها هستن. تک میوسینیس فلوید داخل خود با اولتراساوند دادم دیده میتونه. انترنال سپتیشن ها و هم میورال نودیولا که در سیروس سیستادینوما ما ایره یادآوری نکردیم. اینجا نودیول جدار تومور یکی از فیچرهایی است که به طرف میوسینیس سیستادینوما آدم فکر کردن میتونه. اما در کل اوورلپ بین فیچرهای بیناین و مالگنانت سیستیک لیژن های پانکریاس وجود داره. با وجود اولتراساوند، سی تی اسکن و ام آر آی باز هم اوورلپ وجود داره که آدم یگان دفعه نمیتونه با اعتماد کامل بگوید که کدام یکی از این انواع پاتولوژی هست. از لحاظ سونوگرافیک فیچر میوسینس سیست نیوپلازما که گفتیم اینا مالگنانت یا مالگنانت پوتنشیل داره. خوب چی فیچرهایی داره؟ در کل اینا ویل دیفایند پریدومیننتلی سیستیک ماس ها هستند و
انترا تومورال یا انترا لژنال سپتیشن ها یا اینترنال سپتیشن ها با خود دارن که این سپتیشن های داخلیشون معمولا یونیفرم نمی باشن. به این شکل اگر ببینیم یک سپتا داره به این شکل، اما این سپتای دیگهش خیلی نسبتا خردتر است. یونیفرم سیست به بخشای مشخص تقسیم نمیکنه. و فیچرهایی که زیاد آدم به طرف مالگننسی فکر میکنه، اولی که تومورهایی که جدارشان تک باشه، توموری که جدارش تک باشه یکی از فیچرهایی است که به طرف مالگننسی میره. یا جداری که ایرگولر باشه، در یک قسمت بسیار تن جدار داره مثل از این لیژن آخری و در یک قسمت به این شکل بسیار تک شده که ایره من حیث میورال نودیول هم که بخش دومی است به این شکل هم ایره میتونیم که بگوییم که یک مورال نودیول از این لیژن هست یا یک مورال نودیول هست یا یک مورال نودیول هست. سولید کامپوننت که بازمون مورال نودیول میتونه سولید کامپوننت سه تشکیل بده. اگه اینجا بگوییم یک سپتای است که ایرگولر است، اینجا تن هست و در این قسمت تک شده و این هم میتونه یک مورال نودیول ازی باشه یا سولید کامپوننت. هر ترمی را که برش خوشتان میایه به اون شکل میتونید که اینا بگوییم. و بعد دیگه به شکل پریفیرال کلسیفیکیشن ما گفتیم که در سیروسیستادینوما سنترال ساتلایت سکار داره که اونا میتونه کلسیفای شوه، اما در اینجا ما پریفیرال کلسیفیکیشن معمولا در قسمت های سالیدش در جایا و در ایرگولر وال در اینجا کلسیفیکیشن اینا فیچرهایی هستند که به طرف مالگننسی آدم فکر کرده میتونه. سیروسیستادینوما ها اینا سایزشان معمولا به سیستیک کامپوننت یا اونمو اینترنال سیست های داخلیشان ربط داره. اگر سیست های داخلیش خیلی خرد باشه مثل از این کیس که دیجا در این تومور سیست های داخلیش بسیار خرد هستن، میتونن در اولتراساوند predominantly یا کاملا entirely از solid mass دیده شون. این یک تومور سیستیک هست، اما چون اون سیستیک لوکیولای داخلیش بسیار خرد است من حیث یک سولید ماس دیده میشن. اگر سیستای داخلی 5 تا 10 میلیمتر یعنی تا 1 سانتی متر باشن میتونن هونیکومب اپیرنس یا سپانجی فرم اپیرنس داشته باشه مثل ازی که دیگه مثل اسفنج یا لانه زنبور ولی سپانجی فرم اپیرنس داره. در کل سیستای داخلیش تا 2 سانتی متر کلان شده میتونن، یعنی یک خود کتله را گفتیم که تا 10 سانتی متر کلان شده میتونه، اما سیستای داخلیش تا 2 سانتی متر میتونن کلان شوند و از لحاظ سایز تومور خودش میتونه که و گفتیم که تا 10 سانتی متر و تعداد سیست های داخلی که هر کدامش گفتیم که کمتر از 2 سانتی متر است، اما در کل تعدادشان بیشتر از 6 سیست می باشه، یعنی سیست های متعدد و زیاد داخل از این سیروسیستادینوما ها ما داریم. خوب، من حیث جنبندی از این سشن، وقتی که ما پانکریاس دیدیم و یک کتله را یافتیم چی چیزهایی را باید بکنیم؟ اولی که if a mass is found check pancreatic duct, common bile duct, intrahepatic ducts and gallbladder for obstruction. اینا را ببینیم که آیا obstruction را ایجاد کرده یا نکرده. mass maybe carcinoma میتونه کارسینوما باشه، پس چیکار میکنه؟ میتونیم باید بریم میتاستاتیک ورکاپ ببینیم چیره لیور فورمتس، لمف نودها و واسکولار انویژن که گفتیم ریسکتیبیلیتی و ایریسکتیبیلیتی را برای ما شما میتونن که پریدکت کنن. اگر فیچر پانکریاتایتس دیده شد ما باید پشت اسوسییتد فایندینگ ها ببینیم، لیور تکسچر را ببینیم که آیا ابنورمال است، یعنی که آیا این کازش بوده میتونه برای یک پانکریاتایتس. سپلینومیگالی را ببینیم، پورتال هایپرتنشن را ببینیم، اسایتس را ببینیم و گالستون که میتونه یک سیروتیک لیور، یک الکولیک لیور کاز پانکریاتایتس است، یک گالستون کازش است، یک کامن بایل داکت ستون یا کدام از این فیچرها. اگر پانکریاتیک داکت دایلیت باشه ما ببینیم که آیا این ابستراکشنش در کدام لیول هست و دومی که فیچر دایلیتیشن پانکریاتیک داکت چه قسم است، آیا فوکال، آیا سموت هست یا ایرگولر هست، آیا انتراداکتال کلسیفیکیشن یا
کالکولای با خود داره یا نداره. و آخرین گپ هم که اینجا مانده باید بگوییم وقتی که یک سیستیک لیژن در پانکریاس دیدیم، اولین و معمولترین چیزی که در ذهن ما باید بیاید او عبارت از زیودوسیست پانکریاس است، پانکریاتیک زیودوسیست است که در کانتکست یک ریسنت اکیوت پانکریاتایتس رخ میده، معمولا 4 هفته بعد از اکیوت پانکریاتایتس رخ میده. بعد از او اگر ما دیدیم که کدام کانتکست تیپیک و زیبا برای یک اکیوت پانکریاتایتس نداشته مریض، امایلیز لایپز در جریان یک ماه گذشته بلند نبوده و کدام اپیزود اکیوت تیپیگاتریک پین هم سپری نکرده، در این صورت به طرف پانکریاتیک سیستیک نیوپلازم ها و ای که کدام فیچر داره به کدام یکی از این کاتگوری ها پاسیبیلیتی را بده. گپ دیگه همی که ما معمولا متوجه باشیم که پانکریاس در یک موقعیت قرار داره که در کدام از این ما ستومک داریم. متاسفانه کم نیست حادثاتی که ستومک پر از فلوید من حیث یک پانکریاتیک سیستیک ماس یا پیری پانکریاتیک ماس راپور میتن که ایره متوجهش باشیم. یک. دو، لیور در اینجا قرار داره که میتونه در کانتکست ما در افغانستان سیست های بسیار زیاد هیداتیتسیس داشته باشیم. یگان دفعه اگزوفایتیک می باشه، ممکن هم یک دانه باشه، فقط یک سیست از یک قسمت از لیور اگزوفایتیکلی منشه گرفته و آمده در قسمت پانکریاس، ما ایره متوجه باشیم. در اینجا ما سپلین داریم، سپلین میتونه سیست داشته باشه و به طرف تیل پانکریاس بیایه، متوجه ازی باشیم. در اینجا ما کدنی داریم، اپرپول کدنی میتونه سیست داشته باشه یا حتی یگان دفعه یوریتروپلویک جنکشن ابستراکشن میتونه یک لارج سیست فورمیشن رزمبل کنه که کل دیفرنشیال ها در ذهن ما باشه و مطابق از او انالایز کنیم. تشکر از توجهتان و این بود ختم سشن امروزی.